سلام، من منوچهر هستم و در پادکست بازگوی مطالبی که برای من جالب بوده رو با شما هم در میون میگذارم. در این اپیزود میخوام در مورد یک آزمایشی با شما صحبت کنم به اسم جهان 25 یا Universe 25 که در اوایل دهه 70 میلادی توسط یک دانشمندی در آمریکا به نام جان کلهون انجام شد. آزمایش از این قرار بود که دکتر کلهون یک آرمان شهر برای موشها طراحی کرد تا بتونه رفتار اونها رو در چنین فضایی مورد بررسی قرار بده. The work of Dr. John Calhoun at the National Institute of Health in Washington, D.C. has attempted to answer this question. In a unique experiment that took years to complete, Dr. Calhoun used white mice to study population growth and its effects on individual behavior. حالا یه توضیح بدم که آرمان شهر چیه. ببینین آرمان شهر یا مدینه فاضله یا همون یوتوپیا جایی است که توی اون تأمین تمام نیازهای اون ساکنان شهر در نظر گرفته شده و افرادی که داخل اون زندگی میکنن هیچ دغدغه‌ای ندارن و همیشه هم در طول تاریخ انسانها آرزو داشتن که توی همچین جایی زندگی بکنن. دکتر کلهون اومد و یه محیطی به اندازه انباری کوچیک درست کرد و صدها جعبه هم داخل اونجا قرار داد که موشا بتونن از اونا به عنوان لونه استفاده بکنن. کف و محیط هم با خورده کاغذ پوشون چون موشا دوست دارن لونه هاشون رو با این خورده کاغذها تزیین کنن. بعدش هم اومد چندین منبع غذا و آب رو داخل این شهر قرار داد طوری که غذا و آب مناسب و کافی در اختیار همه موشها باشه. شرایط آب و هوای محیط هم کاملا تحت کنترل بود که همیشه دمای اونجا بین 20 تا 32 درجه سانتیگراد حفظ بشه. به طبع هیچ شکارچی هم وجود نداشت و برای همین هیچ خطری هم موشها رو تهدید نمی‌کرد. قرارم بر این شد که اون فضا هر چند هفته یک بار قشنگ تمیز بشه که محیط کاملا سالم و بهداشتی در اختیارشون قرار داده بشه. این شهر با این همه امکانات فقط یه ایراد داشت و اون این بود که فضا و ظرفیتش محدود بود. یعنی قرار نبود ابعاد فیزیکی این شهر تغییر کنه. طول هر ضلع این شهر تقریباً 2.5 متر بود و مجموعاً 256 تا لونه تو این شهر وجود داشت که هر لونه میتونست 15 تا موش رو در خودش جا بده. به این ترتیب برای 3840 موش لونه وجود داشت و اگه تعداد موش از این بیشتر میشد خب مجبور بودن که بیان و خارج از لونه اقامت کنن و یه جورایی بی خانمان میشدن. از نظر آب و غذا هم برای 9500 موش غذا و برای 6200 موش آب در نظر گرفته شده بود. وقتی که ساخت این مکان تموم شد دکتر کلهون رفت و 4 جفت موش سالم و قبراق رو از مؤسسه ملی بهداشت روان آمریکا انتخاب کرد و به این آرمان شهر انتقال داد. موشا اومدن داخل محیط جدیدشون و یه مدتی طول کشید تا اونا با این دنیای جدید آشنا بشن و از امنیت اون اطمینان حاصل کنن و خیالشون راحت باشه که همه چیز در دسترسشون هست. این مرحله رو آقای دکتر بهش گفت فاز A یا فاز آشنایی با محیط. بعد از اینکه موشا خیالشون کاملا راحت شد شروع کردن به تولید مس
و کارشون شده بود فقط جفتگیری و بچه پس انداختن. و موشها چنان به این امر خیر مشغول شده بودن که تعدادشون هر 55 روز 2 برابر می شد. و به این مرحله دکتر گفت فاز B یا فاز رشد جمعیت. بعد از گذشتن 315 روز بیش از 600 موش تو این آرمان شهر داشتن در کنار هم زندگی میکردن و وقتی تعداد موش ها به این مقدار رسید یکو رشد جمعیتشون کم شد، به طوری که 145 روز طول کشید تا تعدادشون به 1200 تا برسه. ببینید قبلا هر 55 روز 2 برابر می شدن، الان این عدد شد 145 روز، یعنی تقریبا میشه گفت رشد جمعیتشون 1/3 شد. این فاز کاهش نرخ جمعیت رو اسمشو گذاشتن فاز C. حالا چرا اینطوری شد؟ ببینین از اونجایی که فضای شهر محدود بود، موشای نر مجبور بودن برای حفظ قلمرو خودشون با بقیه نرها رقابت کنن و این قضیه برای اونا استرسزا شده بود. اونایی هم که تو این جنگ و درگیری با بقیه موشا شکست میخوردن تصمیم میگرفتن که قلمروی تشکیل ندن و یه جورایی تسلیم میشدن و از خیر زندگی توی لونه میگذشتن و میومدن و کف شهر با بقیه موشای مشابه خودشون زندگی میکردن که دکتر کلهون به این گروه میگفت دسته اراذلوباش. دلیل این اسمم این بود که اینا دائم با هم درگیر میشدن و بدنشون همیشه زخم و زیلی بود. جالب اینجاست که این گروه با اینکه دسترسی به آب و غذا داشتن ولی یه جوری به هم نوخاری روی آورده بودن و با وجود اینکه میتونستن برن و با جنس مخالفشون جفتگیری کنن به همدیگه تجاوز میکردن. یه عده‌شون هم کلا تصمیم گرفته بودن که برن و همجنسگرا بشن. ارتباط سالم بین موشا کم کم از بین رفت و اونا دیگه قادر نبودن با هم دیگه درست معاشرت بکنن. تعدادی از موشای ماده هم تصمیم گرفتن که از بقیه دوری کنن و برن تو اون جعبه‌ای که تو طبقات بالا بود برای خودشون یک گوشه عزلتی اختیار کنن و کاری به کار بقیه نداشته باشن. اون ماده هایی هم که صاحب فرزند شده بودن برای محافظت از بچه هاشون دائما با موشای دیگه جنگ و درگیری داشتن و این رفتار حتی باعث شده بود که با نوزادای خودشون هم با خشونت رفتار کنن. در این مرحله شاهد افزایش ترک جنین پس از تولد و یا زایمان جنین مرده توسط موشای ماده هستیم. یه گروهی از موشای نر هم که کلهون بهشون میگفت بچه خوشگلا تصمیم گرفتن که از تولید مثل و رقابت بر سر جفت دست بکشن و فقط میخوردن و میخوابیدن و به ظاهر خودشون میرسیدن و به نوعی حالت خودشیفتگی داشتن. رفتار عجیب و غریبی که تو این جامعه نمایان شده بود مثل خشونت و همنوخاری و انزوا طلبی و یا مثلا کاهش یا عدم میل جنسی و یا برعکسش میل شدید جنسی داشت این جامعه رو از هم میپاشوند. بعد از 600 روز که جمعیت این شهر تقریباً به 2200 نفر رسیده بود، نرخ بارداری به شدت کاهش پیدا کرد چون موشا دیگه علاقه به تولید مثل نداشتن. با این حساب احتمال انقراض موشها زیاد شد. ببینید در حقیقت خیلی از اونها هنوز توانایی تولید مثل رو داشتن ولی دیگه علاقه به این کار نشون نمیدادن و ترجیح میدادن که خلوت خودشون رو به خاطر این قضیه خراب نکنن. به این مرحله که به مرحله مرگ و میر معروفه فاز دی هم میگن. جمعیت موشها همینطور کمتر و کمتر شد تا در روز 920 یعنی در تاریخ 23 می 1973 آخرین بازمانده موشها هم مرد و آرمان شهر کاملا خالی از سکنه شد. دکتر کلهون معتقد بود که موشها قبل از اینکه جسمشون بمیره در حقیقت روح و روان و اجتماعشون نابود شده بود. و اینم باید بدونیم که این اولین باری نبود که دکتر کلهون چنین چیز رو تجربه میکرد و آزمایش میکرد.
و از سال 1940 چندین بار چنین فضاهایی رو آزمایش کرده بود که تماماً هم به همین نتیجه ختم شده بود. بعداً کالهون یک مقاله‌ای نوشت به نام تراکم جمعیت و آسیب شناسی اجتماعی و توش نتیجه گیری کرد که مهم نیست که ما چقدر خبره باشیم. وقتی تعداد افرادی که قادر به ایفای نقش‌های اجتماعی هستند بسیار بیشتر از تعداد نقش‌ها باشه، جامعه به سمت خشونت و اختلال حرکت خواهد کرد. و بعد یک پدیده‌ای رو معرفی کرد به اسم behavioral sink یا گودال رفتاری. گودال رفتاری یعنی وقتی تراکم جمعیت در یک فضای محدود زیاد میشه، این امر موجب این میشه که رفتارهای اجتماعی ما غیر عادی بشه. با استناد به تحقیقات کلهون، دانشمندان علوم اجتماعی تئوری کنترل جمعیت رو در جهان مطرح کردن. Though these studies use animals, the findings about population growth and individual behavior are being closely compared to our own human population. Like all populations that have existed on this planet, many researchers believe that the human race has reached a crucial point in the exploit phase, a point where important decisions must be made and careful planning implemented if we are to survive. طبق گفته برخی از رفتارشناس‌ها، کاری که میتونه درگیری بین افراد رو در فضاهای محدود با ازدحام جمعیت خیلی بالا رو کم بکنه اینه که افراد کمتر با هم چش تو چش بشن و یا به عبارتی آی کانتکت کمتری داشته باشن. کاری که این روزها فضای مجازی داره به خوبی انجام میده. شما حتما دیدین که توی قطارها یا در مترو افراد بسیار زیادی در کنار هم در فاصله بسیار نزدیک قرار گرفتن، حالا یا کنار هم ایستادن یا نشستن، ولی همه مسافرها چنان غرق در گوشی‌های خودشون هستن که اصلاً متوجه نیستن که یک نفری کنارشون قرار گرفته. و یا مورد دیگه‌ای که فضای مجازی داره کمک میکنه به پایین آوردن خشونت فیزیکی بین افراد اینه که باعث شده که خیلی از افراد این خشونتشون رو ببرن و وارد فضای مجازی بکنن. اینقدر کامنت های توهین آمیز و ناراحت کننده‌ای که ما در این فضا میبینیم به نوعی تخلیه اون خشونتشون هست در فضای مجازی. و حالا میتونیم بفهمیم که چرا این روزها دنیای مجازی اینقدر مهم شده و دائما داره رشد پیدا میکنه. من که خودم شخصاً بعد از آشنایی با این آزمایش خیلی به فکر فرو رفتم و جواب یک سری از سوالهایی که تو جامعه باش برخورد کرده بودم و پیدا کردم. امیدوارم بعد از شنیدن این اپیزود برای شما هم همینطور باشه. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.